پرونده جفری اپستین یکی از جنجال برانگیزترین پرونده ها در امریکاست که سالها پس از مرگ متهم اصلی هنوز بسته نشده و هر از گاهی با انتشار اسناد تازه دوباره به صدر اخبار باز می‌گردد. به تازگی وزارت عدلیه امریکا بیش از 300 میلیون صفحه سند تازه همراه با عکس و ویدیوها در ارتباط با پرونده جنجالی جفری اپستین، سرمایه‌دار متهم به قاچاق جنسی منتشر کرد. در این اسناد نام شماری از سیاستمداران، میلیاردرها و هنرمندان معروف به چشم می‌خورد. دونالد ترامپ، بیل کلینتون، شاهزاده اندرو، ایلان ماسک، مایکل جکسون، بیل گیتس، لیونارد دیکاپریو، جورج دبلیو بوش، تونی بلیر، محمد بن سلمان، جان کری، سعد حریری و خالد بن احمد آل خلیفه از معروفترین چهره‌های شامل این فهرست است. ترامپ و بیل کلینتون پیش از این هر گونه رابطه با این پرونده را رد کرده بودند، اما در تازه‌ترین واکنش ایلان ماسک در پستی در اکس نوشته که هرگز در مهمانی‌های اپستین شرکت نکرده و پا به جزیره ترسناکی نگذاشته و همچنین کار اشتباهی انجام نداده است. به خوبی آگاه هستم که برخی مکاتبات ایمیلی با اپستین می تواند از سوی منتقدانم به اشتباه تفسیر شود و برای بدنام کردن من استفاده شود. من به این موضوع اهمیت نمی دهم، اما چیزی که برایم مهم است این است که حداقل تلاش کنیم کسانی را که با اپستین مرتکب جرایم جدی شدند، به ویژه در مورد بهره‌کشی فجیع از دختران زیر سن قانونی، تحت پیگرد قانونی قرار دهیم. دموکرات‌های کمیته نظارت مجلس نمایندگان آمریکا نیز مجموعه جدیدی از عکس‌های قدیمی جفری اپستین را نشر کردند. دموکرات‌ها گفتند از اموال بجامانده اپستین در مجموع 95,000 عکس به دست آمده که تنها 19 عکسیان را برای انتشار انتخاب کردند. وقت آن رسیده که پرده پوشی کاخ سفید تمام شود و عدالت برای قربانیان اپستین و دوستان قدرتمند او اجرا گردد. ما تا زمانی که مردم امریکا حقیقت کامل را ندانند آرام نخواهیم نشست. وزارت عدلیه باید همه پرونده ها را فوراً منتشر کند. در همین حال شماری از آگاهان روابط بین الملل میگویند که سرمایه‌داران بزرگ آمریکایی با استفاده از پول خود به مقام‌های ارشد آمریکا رابطه دارند و با پرداخت رشوت پرونده ها را مختومه گذاشته یا از پیگرد معاف میشوند. سیاست در امریکا به دست میلیاردرها و سرمایه‌دارای بزرگ است. اینا با استفاده از پول ثروت به مقامات ارشد امریکایی تا کنگره و ریاست جمهوری امریکا میرسند و با استفاده از این ثروت خود اینا همواره زنبورگی و عیاشی را پیشه میکنند. دوسیه جفری اپستین دوسیه اول نخواهد بود، به ده‌ها و صدها میلیاردر امریکا چنین دوسیه را داره. بر اساس نظرسنجی تازه 70% آمریکایی‌ها معتقدند دولت جزئیات مربوط به افراد دیگری که در شبکه قاچاق دختران زیر سن قانونی اپستین دست داشتن را پنهان می‌کند. اپستین در سال 2019 به طرز مشکوک در زندان فوت کرد. او سرمایه‌دار آمریکایی متولد 1953 در بروکلین بود که بدون اتمام دانشگاه وارد دنیای مالی شد و خود را مدیر سرمایه ثروتمندان معرفی کرد. او سپس به محافل بسته نخبگان شامل سیاستمداران، میلیاردرها و چهره‌های فرهنگی را یافت، به آنکه منبع ثروتش شفاف باشد. زندگی فوق مجللش از عمارت‌های لوکس تا جزیره خصوصی اپستین همواره محل پرسش و تردید بود.